به نام دوستی اینجا رسیدند، حباب هم به سر ما را بریدند. نقاب مهربانی کینه بر دل بریدند و شکستند و دریدند. به نیمیم چوزر ما را خریدند، متاع و ثروت ما را کشیدند. چو تار عنکبوت در لانه ما، ز سر تا پا به جان ما تنیدند. هر چه داشتیم هم سود بردند، نبود و بود و هم موجود بردند. ولیکن در عوض سرهای ما را به زیر تیغ جلادان سپردند. هوای مملکت را تار کردند، زن و مرد وطن را خوار کردند. غرور و عزت ما را گرفتند، سرور و لذت ما را گرفتند. به نام این و آن بدنام گشتیم، تروریست و خونشام گشتیم. به ظلم ظالمان مظلوم ماییم، گناه ناکرده ما محکوم ماییم. چرا این گونه ما مظلوم باشیم، اسیر جنگ بی مفهوم باشیم؟ کنون دشمن که از اهریمنان است، کیان و دژ ما اهریمنان است. ببستند دست و هم بازوی ما را، شکستند قوت و نیروی ما را. تمام فکر تو رفتن از این خاک، فرار و کوچ و دل کندن از این خاک. دلت را عمیدی تیره کرده است، به بند و بندت شیره کرده است. کجای هیچ جایی خانه‌ات نیست، به جز این خاک ویران لانه‌ات نیست. به هر جا گر روی قلب تو اینجاست، تنت انجا و روح تو در اینجاست. بیا افکار نفرت را بگونم، دورویی و شرارت را بگونم. نشستن روز و شب غم خوردن چیست، در این محنت سرا افسردن چیست؟ بیا تا قدر یکدیگر بدانیم، بدانیم قدر یکدیگر که مانیم. بیا با هم بسازیم این وطن را، کنیم کوتاه دست اهریمن را.